السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. کن حلقه دیل و جان و گوش پند و خیرات. مولوی با رئیس جماعت خطاب میکنه، میگوید ای رئیس جماعت، کن حلقه دیل و جان و گوش پند و خیرات، در صحبت واعظان چو دیوار مشو. در صحبت واعظان چو دیوار مشو. دیوار پیش راه را میگیره، میگوید کسی نباشی پیش راهی واعظا را نگیر، پیش راهی امر معروف نگیر، بلکه از امر معروف خودت استفاده ببر، بلکه خودت تشکیل کن که تا که یک واعظ آمده مردم پند و نصیحت کنند. و میگوید فذکر فان الذکر تنفع للمؤمنین. به مردم پند دهید. پند جمعیت آباد میکند. من چند برآمدهایی که در دوشنبه داشتم، در بین بسیار وظیفه‌دارهای کلام بود. گفتیم پیغمبر خدا گفته است که هر وقتایی که اگر شما امر معروف و نهی منکر را ترک کردید، برکت قرآن از آن سرزمین برداشته می شود. خوش به حال همون رئیس جماعت هایی که در این کارها صدر راه نمی شوند، بلکه خود تشکیل می کنند. یکی وقتی که پیش راه را می گیرند فراموش نکنند که این بطش ربک لشدید. خدا می گوید ای انسان یقین بدان که عذاب من بسیار دردناک است، عذاب من بسیار سخت است. کدام شما اگر مقابلیت نشان میدین، کدام شما اگر پیش راهی موعظه و اسلام میگیرین، فراموش نکنین که وعید حق بی نظیر است که ایزی دیرگیر و سختگیر است. خدا دیر میگیره و بسیار سخت میگیره.